به حضرت سلیمان قسمت میدم آقا. وقتی منو تو عقد کردیم من جادوت نکرده بودم، چون میخواستم خودت عاشقم بشی، به میل خودت با هم ازدواج کنی. این رابطه رو حفظ کن آقا. من هیچ وقت و هیچ جا مجبورت نکردم آقا. باشه من قبول دارم. من اینو قبول دارم که تو کاملا راست میگی. دیگه چی بگم؟ ولی دلنواز الان دارم برات توضیح میدم. لطفاً حرفمو بفهم. تو و من کاملا دنیاهامون مختلفه. هیچ وقت نمیتونیم یکی بشیم. هیچ وقت نمیتونیم یه زندگی مثل آدمای نرمال داشته باشیم. مردم فکر میکنن دیوونه شدم. تو رو چجوری نشون بدم؟ چجوری معرفیت کنم بهشون؟ چطوری معرفیت کنم که تو زنمی؟ این غیر ممکنه دلنواز. اگه تو راه حلی به ذهنت میرسه به هم بگو. باشه؟ منو ول میکنی میری؟ چاره دیگه ای ندارم. راه دیگه ای نیست دلنواز. بذار من برم. لطفاً بذار برم. خسته شدم. تو رو خدا آقا این کارو نکن. همه چی رو خراب نکن. برو. بهت التماس میکنم. هر چی بخوای همون میشه. هر چی بگی همون کارو میکنم. بهت قول میدم هیچ وقت جلوی کسی ظاهر نمیشم. هیچ وقت به کسی در مورد رابطمون نمیگم. آقا منو تنها نذار. برو. منو تنها نذار. برو. من بهت قول میدم دلنواز بدون هیچ خواسته ای همیشه غلامت میمونه. منو تنها نذار. برو آقا. نرو. من هیچ غلامی نمیخوام غلامیمو بکنی. غلامی تو نمیخوام. چطور بهت بفهمونم این ممکن نیست؟ تو آخه منو ببین چقدر کارانو دوست داشتم. چقدر چیزی گیرم اومد. هیچ. الانم داره به جای من با یکی دیگه ازدواج میکنه. نتونستم کاری کنم. آره این درسته که خیلی تلاش کردم. خیلی تلاش کردم. با بقیه حرف زدم. خودمو کنترل کردم. ولی هیچی نشد دلنواز. میدونی چرا؟ چون اون تو قسمتم نبود. همونجوری هم که اون قسمت من نبود منم قسمت تو نیستم. نمیتونم مال تو بشم دلنواز. لطفاً حرفمو بفهم. لطفاً. ولی من زنتم آقا. ما با هم ازدواج کردیم. دلنواز چطوری بهت بفهمونم آخه؟ چطور بهت بفهمونم؟ دیگه چی کار کنم؟ میتونم خودمو تموم کنم. این کارو میتونم. وقتی که تو این خونه اومدم دلم شکسته بود. خیلی ضعیف بودم. هم روحی هم روانی. تو هم از ضعفم سوء استفاده کردی. از اون ضعفم سوء استفاده کردی. برای خودم و خودت بهتره که فراموشم بکنی دلنواز. هیچ وقت نمیتونم عاشقت باشم. هیچ وقتم از ته قلبم نخواستمت. تو هم این موضوع خیلی خوب میدونستی. هیچ وقت نمیتونستم عاشقت باشم. هیچ وقت. الانم اگر میشه لطفاً منو ببخش. نمیدونم چی کار کردم، چی کار میکنم، چی سر زندگیم اومده.